مسیر اول رو یکم اشتباه رفتیم. خیلی خوشحالم از اینکه تو لحظه حساس تصمیم درست گرفتیم و ریختیم پایین و از اول چیدیم. این بهترین تصمیم بود. شاید اگر این کارو نمی‌کردیم ما هم تایم رو از دست میدادیم و برنده بازی نبودیم. من فکر می‌کنم که ایراد کارشون همدل نبودن و همبستگی نداشتنشونه. به هر حال بازی تیمیه و تیم ملاکه، باید تیم رو اول قرار بدن، نباید خیلی فردی به قضیه نگاه بکنن. من فکر میکنم که اونا توی این قضیه کمی دچار مشکلن، ولی خب افتخار میکنم به تیم خودمون، خیلی میبالم به خودم که توی این تیم قرار گرفتم. یعنی شاید اگر که تو تیم مقابل بودم از یه سری جا دق میکردم. تک تکشون رو خیلی دوست دارم، واقعا برام عزیزن و بهشون افتخار میکنم. و مهمتر از هر چیزی ما یه لیدر خیلی خفن و قدر داریم، لیلای عزیز. بخوایم نخوایم باید قبول بکنیم که خانوم بودن لیدرمون بی تاثیر نیست.